روزی روزگاری در دل جنگل سبز تمساحی زندگی می‌کرد به اسم تامی خندان. تامی با اینکه دندانهای تیزی داشت اما همیشه می‌خندید و هیچ وقت کسی را نمی‌ترساند. یک روز وقتی تامی توی رودخانه داشت دندانهایش را مسواک می‌زد، ناگهان یک چیز برق زن وسط آب پیدا کرد. تامی آن را برداشت و دید یک دندان طلایی است. تامی دندان طلایی را توی دهانش گذاشت و وقتی خندید همه حیوانات جمع شدند. خرگوش کوچولو گفت: وای تامی، دندون طلاییت چقدر قشنگه. تامی با خوشحالی خندید و گفت: حالا دیگه خنده ها می درخشن. اما کم کم دید که بعضی از حیوانات فقط به خاطر دندان طلایی به او توجه می کنند. این موضوع تامی را ناراحت کرد. او دندان را برداشت و داخل رودخانه گذاشت. وقتی دوباره خندید حیوانات گفتند: تامی، بدون دندون طلایی هم خنده هات قشنگترین خنده های دنیاست. از اون روز تامی فهمید که لبخند مهربونی از هر دندون طلایی قشنگتره. با حیوانات هم یاد گرفتند که دوستی واقعی به خاطر قلب خوبه، نه چیزهای درخشان. و تامی تا همیشه با دلخوش و لبخند پرنورش توی جنگل زندگی کرد.